با هم بریم این سبزی پلو درست کنیم برای سفره عیدمون. بریم برای سبزی پلو. من سبزی یخی بود، گذاشتمش آب شد، تقریبا 300 گرم بود، ولی بقیهشو میخوام شوید بذارم. نزدیکی های 4 لیوانم از شبم خیسش کردم، الان 6:30، هنوز شمام روشنه، گذاشتم نزدیکی دستم. ایشالله این سال خوب، دل خوش برای همه باشه. به سلامتی غذا دارم درست میکنم که بچه هایم میان پیش من یا میریم پیششون، پیش دخترم. آشم هم داره میپزه اون بر، همش با هم روی یه دونه سفره کنم بیاد بالا. دل خوش برای همه تون. اینجا عزیزانم من اضافهش کردم شویدو، چون آخراشه میخوام خوب قاطیش بشه. میتونستم لابلای برنجه بریزم، ولی اگه باهاش قاطیشه بهتره. ولی حتما وقتی آب کش میکنین آب سرد نریزین رو برنجا. آب این الانتون باید زیاد باشه، بهتره آب سرد بریزین. هم این شویدا همه میره پایین و همین که مزهش خیلی کمتر میشه. و من میخوام سیب زمینی برای زیرش بذارم. یه مقدار کمی روغن ریختم و یک کمم زعفران و الان نوبت سیب زمینی هاست. رو سیب زمینی ها هم خیلی کم نمک بپاشین، برای اینکه بعد که تموم میشه بد مزه نباشه. خیلی کم. و برنجو که ریختین سعی کنین برنجو با کفگیر بریزین، همینجوری کامل نیارینش پایین برای اینکه نچسبه. ولی خب اگه حتما آبش زیاد باشه نمیچسبه و سعی کنین آبش اینقدر زیاد باشه برنج توش برقصه و آب سرد نزنین. من خیلی هم میبینم ایرانیا آب سرد میریزن. آب سرد مزه رو خراب میکنه، مزه برنج. خب اگه تو آب میریزی پس چرا اصلا برنج میخوری؟ بعد من اینو که برگردونم با کفگیر براتون برمیگردم. اینجا عزیزان من برنج رو ریختم، یه ذره خیلی کم آخرشم دوباره شوید ریختم که هر چقدر سبزی پلو سبزیش زیاد باشه ولی شوید رو زیادتر از حد خودش نریزین، شاید تلخ بشه. و من اینو سوراخش کردم برای اینکه برنج بخار بکشه. اولاش درش میبندم تا یه مدت کوتاهی که یه ذره بخار بیاد بالا و بعد یه دمکنی میذارم و روغن رو میخوام بذارن یا کرم. من میخوام روغن کرماشایی بریزم روش. اینجا عزیزان من وسط برنج دیگه بخار اومد بالا، خیلی کم این وسطش من زعفران میریزم برای بوی خوبی بگیره و یه مقدار کمی هم گلابم گلاب ایرانی یکیه، خیلی خوشمزش میکنه این گلابه. و من از این روغن ریختم تقریبا 3 قاشق پر. با این نمیشه گفت قاشق، نمیدونم ملاقه میشه، ملاقه. با این فقط گرمش کردم. الان من میریزم، بعضی آبم میریزم ولی من نمیریزم. بعد سعی کنین این سوراخاشو ببندین برای که همش میره پایین و میذارمش تقریبا 40 دقیقه دم بکشه. بعد از 40 دقیقه برمیگردم براتون. آشمم داره میپزه و این دیگه کمش میکنم تا برای خودش دم بکشه. اینم گوشت، من گوشت با استخون گذاشتم به خاطر خیلی خوشمزه است. بعد یه عالمه هم زعفران توش ریختم، خدا کنه پخته باشه، برای که امروز همش بدو داشتم وقت دکترم داشتم. امیدوارم غذاهم خوشمزه شده باشه.
و سلامتی برای همتون میخوام. این روزایی که اونایی که روزه گرفتن، من که نگرفتم ولی با خدا همیشه حرف میزنم، نماز میخونم. برای ما هم دعا کنین، التماس دعا از همتون و ازتون میخوام ویدیوها را تا آخر ببینین، ممنونتون میشم. و این غذاهای خوشمزه‌مو تقدیمش میکنم به همه جوانایی که ویدیوهای منو نگاه میکنن و بچه های خودم. امروز خیلی خوشحالم بچه هم اومدن پیشم. کاش امیرو هم بود، جای امیرو هم خالیه نیستش. بعد دیگه همین، این آخرشه. سبزی پلو با گوشت و ماهی منم رو سفره میبینینش. اونو دیگه من فقط گوشت رو آوردم برای که نمیخوام وقت بگیره، بچه هم گرست نشونه. و صدای فلفلی هم در اومده. شب خوب، دل خوش، سلامتی برای همتون میخوام.